پردیس هنرهای اصیل کارمانیا تقدیم می‌کند.
هیچ رحمی نه برادر به برادر دارد، هیچ شفقت نه پدر را به پسر می‌بیند. بختوارون دوست دشمن یار یاری دیگر است، نیست دوران آنچه دیدی روزگاری دیگر است. بختوارون دوست دشمن یار یاری دیگر است، نیست دوران آنچه دیدی روزگاری دیگر است. صوفی بیا که جامعه سالوس برکشی، وین نقش ضرب را خط بطلان به سر کشی. نظر و فتوح صومعه در وجه می نهیم، در وجه می نهیم. دلق ریا به آب خرابات برکشیم. بیرون جهیم سرخوش و از بزم صوفیان غارت کنیم باده و شاهد ببر کشیم. اشرت کنیم ورنه به حسرت کشنده ما. آتش بزنین باطل، کافر شده است حافظ. دوش بر یاد حریفان به خرابات شدم. خم می دیدم، خون در دل و سر در گل بود. توبه سر تسلیم من و خشت در میکده ها. مدعی گر نکند فهم سخن گو سر و خشت. نه من از خلوت تقوا به در افتادم و بس، پدرم نیز بهشت ابد از دست بهشت. حافظا روز ازل گر به جفاری جامی، یک سر از کوی خرابات برو تا به بهشت. توبه آتش بزنیم باطل، کافر شده است حافظ. دین از کف او رفته است، بیدین شده است حافظ. در این خرقه بسی آلودگی هست، خوشا وقت قبای می فروشان. توبه بیا و از غبن این سالوسیان بین، صراحی خون دل و بربط خروشان. توبه کجا شد دین و ایمان؟ شهاب و شاهد و شمع شبستان، خروش بربط و باز مستان.
کجا شد هن؟ کجا شد دین و ایمان؟ خم و جام و سبوی می فروشی، حریفی کردن در باد نوشی. اگر بینی در این دیوان اشعار خرابات و خراباتی و خمار، مشو زنهار از این گفتار دریاب، برو مقصود از این گفتار دریاب. والا حضرتا خراباتی شدن از خود رهاییست، خودی کفر است اگر خود پارساییست. نشانت دادند راز خرابات که توحید اسقاط و اضافات. سخن کوتاه‌تر کم گوی یاوه. شدم فارغ ز زهد خشک و طامات، گرفتم دامن پیر خرابات. خرابات آشیان مرغ جان، نظر را نقص کن تا نقص بینی، گذر از پوست کن تا مغز بینی. مپیچند در سر و پای عبارت، اگر هستی زرباب اشارت. ساقی بیا جامی و از خلوتم برون کش، تا در به در بگردم قلاش و لاابالی. گذر از پوست کن تا مغز بینی، از 4 چیز مگذر گر عاقلی و زیرک. توبه توبه، امن و شراب بیغش، معشوق و جان خالی. توبه توبه. هین مکش آتش به دفتر سود نیست، دید ندارد بوی مشکود نیست. دلغک بیدی دین ندارد بوی مشکود نیست. تو پنداری جهانی غیر از این نیست، زمین و آسمانی غیر از این نیست. چون کرمی که در گندم نهان است، زمین و آسمان تو همان است. تو پنداری تو پنداری.
جفا نشیوه دین پروری بود هاشا، همه کرامت و لطف است شرع یزدانی. رموز سرن الحق چه دانی ای غافل، که منجذب نی از جذبه های رحمانی. بیار باده رنگین که یک اشارت هست، بگویم و نکنم رخنه در مسلمانی. به هیچ زاهد ظاهر پرست نگذشتم، که زیر خرق نزان نار داشت پنهانی. من اگر نیکم و گر بد تو برو خود را باش، هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. همه کس طالب یارند، چه هوشیار و چه مست، همه جا خانه عشق است، چه مسجد چه کنشت. سر تسلیم مرا خشت در میکده ها، مدعی گر نکند فهم سخن گو سر و خشت. مدعی گر نکند فهم سخن گو سر و خشت. حافظا روز جنگ گر به کفاری جمعی، یک ساز کوی خرابات برو تا به بهشت. هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. حافظا من قسم خوردم به قرآن، شهره خواهی شدن به دوران. در تو جمعند شیخ شیراز و مولانا، پاک دهقان آن حکیم خراسانا، خواجه خواجوی کرمانا. پاک اهدان خاک پاک ایرانا، که شده است اکنون پاک ویرانا. هین به دست ایلخانان و تاتار و ترکانا. گوش برگیر، به زبان خودت گویم ای عبید زاکانا.
من ببرم زبان موشانم، من بسوزانم دفتر و کتاب و دیوانا. ای عبید زاکانا، باده نوشان موشانند راست میگویی. در قیاس با من امیر مبارز الدین عابد و زاهد و مسلمانا. گر تو باشی عابد و زاهد و مسلمانا، حافظ و سعدی و مولانا، دین ندارند و دوزخ است جای آنها. این حدیث گربه و موشانا، تو رهات عبید زاکانا. دود خواهد شد به حمدالله، دود خواهد شد به حمدالله، پس نخواهد ماند هیچ آثار آن به دور آنا. حرف حق را نسیم خواهد برد، سینه سینه نقل خواهد شد به دورانا. می نیوشند به گوش جان، می نویسند به وقت خود، آنچه ثبت است بر جرید و لوح جانانا. شک ندارم به ذات رحمانا. بیا تا گل برافشانی، می در ساغر اندازی. فلک را سقف بشکافیم و ترهیم و در اندازی. فلک را سقف بشکافیم و ترهیم و در اندازی. اگر غم که خون عاشقان ریزد، مرا صاحب هم سازی، مرا صاحب هم سازی، بنیادش براندازی. گل برافشانی، میدر ساغر فلک را سر بشکافی. فلک را سر بشکافیم و ترهیم و